این روزا بحث خیلی داغی که بین همه افرادی که خزنده دوست هستن زیاده اینه که حیوان تکثیر شده تو اسارت بخرن یا حیوانی که از طبیعت شکار شده. سلام، من آیدینم. اگه به دنیای مارها علاقه داری چنل منو دنبال کن. یکی از مهمترین بحثا اینه که ما حیوان تکثیر شده تو اسارت بگیریم یا حیوانی که به اصطلاح بهش میگن کپتیو بریده یا از طبیعت شکار شده که بهش میگن وایلد کات. کدومو بگیریم؟ کدوم بهتره؟ کدوم مناسب تره؟ خیلی جنگ طولانی و نظرهای مختلفی هست، ولی نظر خود من یا همه اونایی که خزنده نگه میدارن اینه که حیوانی که توی اسارت تکثیر شده به مراتب حیوان بهتریه از اونی که از طبیعت گرفته میشه. به چند دلیل. دلیل اول بیماری ها، انگل ها و چیزهاییه که شما ازشون بیخبری و این حیوان رو وقتی از طبیعت میگیرن ممکنه 1000 تا بیماری داشته باشه، 1000 مدل انگل داشته باشه با یه پیشینه‌ای که شما نمیدونید. حیوان ممکنه مریض باشه و خودشو تو سالهای بعدی نشون بده. حیوان رو وارد مجموعتون میکنید، حالا 1 ماه 2 ماه هم قرنطینه‌اش میکنید و بعد میارید توی مجموعتون و اون بیماری ممکنه بزنه به کل مجموعتون و یه تعداد تلفات زیادی داشته باشید. یکی از دلایلی که حیوان تکثیر شده تو اسارت بهتره این موضوعه. موضوع دوم بک‌گراند سابقه پدر مادر یا حالا مولدهای اون حیوانه. شما از ژن‌هایی که داره، ژن‌های نهفتش از هیچ کدوم خبر ندارید. مثلا توی بحث بال پیتونا که مورف خیلی زیاده، شما اگه یه حیوانی رو بگیرید که از طبیعت گرفته شده باشه نمیدونید چه ژن‌هایی داره و این خیلی مهمه. مثلا ژن نهفته اسپایدر داره این حیوان یا حالا یه ژنی داره که شما نمیدونید، مثل اسپایدر، مثل سینمن. وقتی اینا جفت میخورن مشکلات عجیب ژنتیکی بهتون میده. شما نمیدونستید با یه اسپایدر جفت زدید و مشکل هدویبلینگ بهتون میده، اون لرزش سر شدیدی که حیوان نمیتونه غذا بخوره و از دست میره. پس همه این موضوع ها باعث میشه که حیوانی که تو اسارت تکثیر میشه حیوان بهتری باشه. بحث بعدی بحث صدمه زدن به محیط زیست و زیستگاه اون حیوان است. وقتی این حیوان از طبیعت شکار بشه و شما بخرید یا هر کسی بخرتش، باعث میشه افزایش شکار تو اون منطقه داشته باشیم و تعداد اون حیونا توی اون منطقه کم بشه و کم شدن تعداد اون حیوانای اون منطقه باعث از بین رفتن اون گونه و گونه هایی که مرتبطن با اینها میشه. مثلا شما از توی آفریقا برید هی بال پیتون ها رو شکار کنید، اتفاقی که الان خیلی میفته اینه که موش های اون منطقه، جوندگان اون منطقه انقدر زیاد میشن که به محصولات کشاورزیشون ضرر میزنن و زندگی بقیه موجودات رو مختل میکنن. این اتفاقیه که خیلی میفته و دم عید توی ایران این اتفاق به شدت زیاد میشه و قطعا ما یه چند سری لایو و یه چند تا ویدیو راجع به این قضیه میذاریم که یه ذره این قضیه توی ایران کمتر بشه، یه ذره حیونا کمتر شکار بشن و کمتر فروخته بشن. چون دم عید شما میبینید ماهیگلی بساط میکنن کنارش مار بومی، نمیدونم لاک پشت بومی، این چیزا رو میفروشن و صدمه خیلی زیادی به محیط زیست میزنه. بحث بعدی بحث زخم‌ها، اسکارها، مشکلات پوستی، مشکلات ژنتیکیه. مشکلاتی که حالا مشکلات زخم‌های پوستی و اینا قابل دیدن، شما حالا حیوان رو میبینید از طبیعت شکار شده این مشکلات رو داره و میگیره، این دیگه بستگی به خودتون داره. ولی یه سری مشکلات ژنتیکی هست که بعدن به وجود میان، یعنی بعدن باعث ایجاد مشکل میشن، مثل عقیم بودن حیوان یا حالا مشکلات ژنتیکی که داره شما تکثیرش میکنید، مشکلات ژنتیکی تازه معلوم میشه و همین ارزش اون حیوانو میاره پایین. درسته که نباید ارزش گذاری کرد حیونا رو، ولی خب اتفاقی که میفته. و چیزی که جدیداً باب داره میشه مخصوصا تو ایران بحث واردات این حیوانای وایلد کات هستن، حیوانایی که از طبیعت شکار شدن و اینا خیلی داره وارد میشه و قیمت بالاتری هم نسبتاً دارن از اونایی که توی اسارت تکثیر شدن توی ایران و خیلی عجیبه که این اتفاق میفته. صرف این که یه حیوان وارداتی باشه باعث نمیشه اون حیوان ارزشمندتر باشه. شما وقتی که یه حیوانی که توی ایران تکثیر شده و داره فروخته میشه رو بخرید، خیلی راحت‌تر میتونید از سابقه مولدهاش بدونید، ژن‌هاشو بدونید، بیماری‌هایی که داشته رو بدونید. همه این مواردش خیلی راحت‌تره تا اینکه شما یه حیوان وارداتی بخرید. حالا این وارداتیه چه تکثیر باشه، حیوانی باشه که تو اسارت تکثیر شده و بعد
وارد شده، چه حیوانی باشه که وایلد کات باشه. و این حیوانایی که وارد میشن اکثرا 99%شون وایلد کات هستن، مخصوصا توی بال پیتونا، و این مشکل رو خیلی زیاد میکنه. پس حواستون باشه اگه میخواید مار تهیه کنید، مخصوصا بال پیتون تهیه کنید، برمس تهیه کنید، رتی تهیه کنید، اینا حواستون باشه وایلد کات نباشه. و اگه وایلد کات بود بدونید که یه پوینت منفی، یه امتیاز منفی برای اون حیوان. نرید 5 میلیون 6 میلیون 10 میلیون گرونتر پول بدید که این حیوان وایلد کات باشه. وقتی یه حیوان وایلد کاته، شما غذایی که بهش میدید خیلی سخت‌تر قبول میکنه، نوع اخلاقش با حیوانی که توی اسارت تکثیر شده خیلی فرق میکنه. حیوانی که توی اسارت تکثیر شده هندل پذیری بهتری داره، بیشتر با شما اخت میگیره، راحت‌تر شما رو به عنوان همزیست و صاحبش قبول میکنه، راحت‌تر میتونید هندلش کنید و باهاش بازی کنید و ارتباط بهتری با شما میگیره. ولی حیوانی که از طبیعت شکار میشه، به خاطر اون پروسه سخت اصلا یه جوری میشه که انگار همیشه گارد داره نسبت به شما. احتمال این که به شما اتک بده خیلی بیشتره، حیوان اگریسیوتره، پرخاشگرتره. همه این موضوعا رو باید در نظر داشته باشید. و این هم باز هم در آخر میگم در نظر داشته باشید، حیوانی که وایلد کاته یا شکار از طبیعته، این یه پوینت منفی حساب میشه. پس پول اضافه تر برای این حیوانات ندید.